داره با حنا میاد اینجا؟ میدونی گاهی فکر میکنم این کارهایی که میکنه اصلا به خاطر من نیست. برای خودش داره میکنه. تا پیش همه خودشو با ارزش نشون بده. همین. تو به این عادتش دادی که در خدمت مامان تو خواهرات باشه. تو ذهنش فرو کردی که خوشحالی تو خوشحالی مامان تو خواهراته. این یه ویژگی مثبته. اما اینم واقعیته که من همه روز ازش دورم. باهاش حرف نمیزنم. خوب رفتار نمیکنم، اما بازم اون به من محبت میکنه. عشق میده. دوستم داره. همیشه به روم میخنده. و همه اینا منو بیشتر از قبل خجالت زده میکنه. مونا کجا داری میری؟ داره میاد. وسایل تو قایم میکنم. 2 دقیقه بشین داشتیم حرف میزدیم ها. بگو. ماما این ست ظرفا رو دایی واسه جهیزیه آزرا فرستاده بود نه؟ ولی اینو باید قبول کنیم. دایی و زندایی هم همین یه دونه دخترشون آزرا رو چقدر خوب تربیت کردن. تربیت مربیت همه چیز نیست. اینا همش تأثیر پسراست. تو چی فکر میکنی؟ این آزرا چرا دور و اطرافمون میچرخه؟ چرا بهمون میرسه؟ به خاطر عشق شاه میره. میدونه که ما نقطه ضعفشیم. خدا رو 1000 بار شکر که یه پسر خوب نصیبم شده که همه یه روابطشو با هم میتونه پیش ببره. شوهر تو هم همینطوریه. اونم ماشاءالله بلده چی کار کنه. آره مامان همین جوریه. میدونی تو عروسی آبجی ستار همه طلاهای منو گرفت و فروخت. اما من یه خمم به ابروم نیاوردم. خب زنایی که مواظب خانواده شوهرشونن در اصل دارن مقام شوهرشون رو بالا میبرن و بهش ارزش میدن. این کارو هر زنی نمیکنه. فقط زنایی که دیوونه‌وار عاشق شوهرشونن اینجورین. دخترم من خیلی بی‌پناه و ناتوانم. چه کارایی که دلم میخواد واسه بچه هام انجام بدم. چی کار کنم؟ دستم خیلی خالیه. تا وقتی بابات زنده بود زندگیم جور دیگه ای بود. اما الان یا جلوی شاهنواز دستم رو دراز میکنم یا جلوی شاهمیر این کارو میکنم. گاهی به این عروس نگاه میکنم، گاهی به مسکان نگاه میکنم. همه شأن و غرورم از بین رفته. یادت بابات زنده بود چه ابهتی داشتم. سلام مامان. علیک سلام پسرم. شاهنواز تو کی اومدی؟ همین الان. بده من تمیز میکنم. اون دوره گذشت که پسرا رو به زور باید به یه کاری مجبور میکردی. الان باید از عقلت استفاده کنی. این مسکان با خودش چه فکری میکنه؟ نمیدونه من کیم. یه درسی بهش بدم که همه ی عمر یادش بمونه. دارین خوراک میپزین؟ آره دخترم خوراک روبادال میپزم. از دست بچه‌هات یه تیکه گوشتم تو فریزر نمیمونه. خدا به آزرا خیر بده، خوشبخت بشه الهی. همیشه کمک حالم بوده، همش خوشحالم میکنه. قدیما راست میگفتن، همخونه خود آدم یه چیز دیگه است.
شما برین تو استراحت کنی، من درست میکنم. ای خانوم، تو منو احمق فرض کردی؟ فکر کردی زرنگیاتو نمیفهمم؟ گاهی به همون تیکه میندازی، گاهی با حرفات میای پسرمو با من لج میندازی. اون وقت من انقدر ساده‌ام که این خوبیاتو باور میکنم. من که زیر بار منت پسرام هستم. تو هم که خوب میدونی من محتاج پسرمم. واسه همین میخوای یه کاری کنی که من مجبور شم ازت تعریف کنم. ای وای، مامان چی شده آخه؟ چرا الکی به خاطر دیگران اعصاب خودتو خورد میکنی؟ تو رو خدا مراقب خودت باش، یه وقت خدا نکرده مریض میشی. برو دختر جون برو، زودتر این طعنه هایی که بهت زدم و برو به گوشش برسون. یادت باشه که دیگه حق نداری به کارای این خونه دست بزنی. برو، نه به خودت نیاز دارم نه به کارات. مگه نشنیدین مامان جونم چی گفت؟ از اینجا بریم. یا میخواین دوباره قند خونش بره بالا و بکشیدش؟ آره؟ چی از جونش میخواین؟ خوب میدونی که ما ناراحت میشیم وقتی ریخته تو اینجا میبینیم. پس لطفی کن تو اتاقت بمون باشه؟ همون جوری که خودمون تونستیم پولا جور کنیم، غذا خودمون میتونیم بپزیم. حالا لطفاً برید. محتاج جنابالی نیستیم. مامان چی شده؟ هیچی عزیزم. این ماشین توه؟ آره بابام واسم خریده. بده منم بازی کنم. نه الان بازش نمی کنم. پس نمیدی؟ نه برو اون ورسد. نمیرم. مامان بهش بگو بره اون ور. میخوام کارتون ببینم. ساعت برو اون ور عزیزم. نمیرم. مامان بهش بگو بره اون ور دیگه. ساعت پسرم برو اون ور دیگه. چی میشد؟ مسکان پولو به هم میداد. الان خجالت پول گرفتن از دوستامو نمیکشیدم. آبجی آبده راست میگه. خانواده شوهر و زنی دوست داره که عاشق شوهرش باشه. شیراز لباس اسپایدرمنت پیش منه باشه؟ مامان به این بگو لباس اسپایدرمن منو به هم بده. عزیزم اون لباس کهنه شده بود، واسه همین دادمش به سعد. واسه یه نو میخرم. تازه امروزم مهمون میاد برامون. تو لباس نو بپوش، پسرم مثل شاهزاده ها بشه. چی شد؟ حالت هوا داری؟ پاشو بریم دستشویی. بودو. سلام مامان. علیک سلام. مامان این مرغ و یه سری چیزای دیگه است. برای بقیه چیزا این 5000 تا پیشتون باشه. پسر عزیزم، خدا ازت راضی باشه. میدونستم. دلم به هم میگفت که پسر عزیزم منو ناامید نمیکنه. ببینم این پول از کجا آوردی؟ دیگه آوردم. شما چرا تو این گرما این کارو میکنین؟ ای پسرم، من انجام ندم کی انجام بده؟ از صبح که خواهرات دارن خونه رو تمیز میکنن. بیچاره‌ها خیلی خسته شدن. الانم که آزرا حنا رو با خودش برده خونه مونا. حالا اگه منم مثل ملکه ها زیر باد کولر بشینم، پس کی این کارا رو بکنه؟ ها؟ من که نمیتونم بچه‌هامو گشنه بذارم. باشه مامان، من میام. باشه پسرم. اینا هم که همش خرابه.
این طرف شهر یه دنیای دیگه است. حتی آدمای معمولی اینجا هم بزرگ و پولدار به نظر میرسن. خواستگارایی که قراره امشب بیان از همین محله. پس منم تو ماشینای قشنگ سوار میشم. نمیدونم چطور به نظر میاد. زن داداش، ببین داداش شاهمیر. حتما اشتباه دیدی، شاهمیر نیست، قرار فردا بیاد. ولی خیلی شبیه داداش شاهمیر بود. سعد پسرم، لطفا ماشین رو به شیراز پس بده. میبینی که حالش خوب نیست، تب داره. آبجیا بده. شما بهش بگین ماشین رو بده، فقط واسه چند لحظه. پسرم ماشینو بده. بده پسرم، فقط واسه چند لحظه بده. اینو میخوای؟ چطور جرأت کردی به صد سیلی بزنی؟ اسم این جرأت نیست، بلکه محبت یه مادر به فرزند. مامان جان، بریم پسرم، بریم خونه. مامان، من دیگه نمیام اینجا. من واسه دیدن شما میام، نه اینکه بچم کتک بخوره. این عروست تحمل دیدن منو اینجا نداره. دیگه نمیام خونتون، دیگه نمیام. بریم سر. نه عزیزم نه، منو با این سن و سال اینجا تنها نذار. این که همینو میخواد و نمایش هر روزشه. وای نه، ای خدا کجا برم. مامان منو ببخش، از این به بعد واسه دیدنم بیا خونه خودم. عذرخواهی کن. واسه چی؟ من که کاری نکردم. هرچی، همین الان زود باش از آبجیا بده، عذرخواهی کن. من عذرخواهی نمی‌کنم. دارم بهت میگم همین الان زود باش ازش عذرخواهی کن. من عذرخواهی نمی‌کنم. آفرین. آی مامان. گوش کن چی میگم آبده. اینجا خونه یه باباته. روز باشه یا شب، هر وقت باشه میتونی بیای. گفته باشم کسی نمیتونه مانع اومدن تو بشه. و این بد قدم از وقتی پاشو گذاشته تو خونمون، آرامش از خونمون رفته. پسرم تو این خونه یه لحظه هم از دست تو آرامش نداره. لعنت به اون تربیتت. بیا بریم. بیا عزیزم، قربونت برم. بیا، دردت که نگرفت نه؟ ها؟ بیا اینجا عزیزم. خدا کنه هنای دوست داشتنیمون مورد پسندش باشه. آبجی مونا، میشه آدرس یه آرایشگاه خوبو به هم بدین تا بتونم هم صورتمو درست کنم هم موهامو کوتاه کنم. هنا راستش مشکل اینجاست که آرایشگاه اینجا خیلی گرونه. 4000 تا فقط واسه صورت میگیره. پس یه کاری میکنیم. اگه نامزد شدی، هزینه آرایش نامزدی هدیه از طرف من. واقعا؟ بگیر. ممنون. مونا، اینو کی گرفتی؟ این خیلی قدیمیه. مال مادر بزرگمه. وای، منم ببینم. قبلا به هم نگفته بودی. چقدر قشنگه. این طلاست؟ آره. بگیرش. مرسی. آبجی مونا، شما سیگار میکشین؟ نه خب داداش آجهی میکشه. داداش آجی کی اومدن؟ همین دیروز اومد از سیالکوت. عمه زنجیر رو با آجی برام فرستاد. آبجی مونا، یه چیز دیگه هم هست. من ازتون زیورالاتم میخواستم. باشه اشکالی نداره. بریم بهت نشون میدم. بریم. بیا.
اینم از خزانه مونا. اینو ببین. وای چقدر نازه. کتاباتم که همش پخش و پلاست. این چیزا رو از کجا پیدا میکنی؟ فقط جمع میکنم. اینو ببین. این خیلی قشنگه. خوبه؟ اون طلاییشو ببین. کیف پول شاهمیر چرا اینجا؟ شب تو ماشین جا گذاشته بود. منم یادم رفت بهت بگم. وقتی بهم زنگ زدی هم فراموش کردم. پس بدون کیف پولش رفته لاهور؟ خب آره، شاهمیر بهم زنگ زد و گفت فکر کنم با یه دوستش رفته و با اون هماهنگ میکنه. بعد که برگشت میاد دنبالش. حالا که تو اومدی با خودت ببرش. من چرا ببرم؟ خودش بیاد ببره. میبینی؟ من دیشب باهاش حرف زدم ولی چیزی به هم نگفت. اگه میگفت کیفشو جا گذاشته اینجوری تعجب نمی کردم. تو یه جوری به من نگاه کردی انگار من دزدم و کیف شاهمیر رو دزدیدم. مونا این چه حرفیه؟ چرا کیفشو بدزدی؟ هنوز زود باش، دیر میشه ها. نمیخوای بری آرایشگاه؟ آره پس یه چیزی نشون بدین که رنگ آبی هم توش باشه. تو این هست ببین. زن داداش کجا میرین؟ بین همه زن و شوهرها بحث پیش میاد. دلیل نمیشه خونه رو ول کنین و برین. خواستگارای حنا دارن میان. اون خواهر شوهرتونه، خواهر کوچیک ماست. نمیشه همینجوری بذارین برین. نمیشه زن داداش، این درست نیست. آزرا تو از این زندگی تحقیرآمیز خسته نمیشی؟ اینا اونقدر ارزش ندارن که واسه خوشیشون خودتو اذیت کنی. مجازات فقط با تحقیر کردن نیست. گاهی بدون سر و صدا هم میتونی تحقیر و مجازات بشی. باید حواست به غرور و عزت نفست هم باشه عزیزم. با 3 وعده غذا خوردن و یه لباس تن داشتن و یه سقف بالای سر داشتن که نمیشه فداش کرد. زن داداش مامان اومدن. اینم سر را میبینن که چی میشه؟ وقتی دیدمش خجالت کشیدم. نمیتونستم توی چشاش نگاه کنم. خجالت واسه کاری که در حقش انجام دادم. من واقعا نمیدونم تا کی میتونیم این ازدواج رو پنهان کنیم. اگه بگم زمانش رسیده چی میگی؟ نه اصلا این ناراحتی رو تحمل نمیکنه. از غصه میمیره. نمیتونه تحمل کنه. ناراحت که باید بشه. ما که نمیتونیم تا آخر عمر پنهانش کنیم. بالاخره که آشکار میشه. همه حرفای عاشقانه منو تک تک به خاطر سپرده. یه روز وقتی
یه روز وقتی این راز افشا بشه همه اون کلماتو میکوبه تو صورتم. از طعنه شنیدن اون میترسی؟ دلشوره میگیری؟ آره، دلشوره میگیرم. این شرمندگی به اون شجاعت میچربه. مونا، از خیانت بدتر هیچ فحشی نیست. عاشقا از فحش شنیدن نمیترسن. هر دو با هم میشنویم. شاهمیر، تو هیچ وقت دلت بچه نمیخواد؟ من دلم نمیخواد. بعد ازدواج به خاطر مشکلی که آزرا داشت این خواهشو ندید گرفتم. دیگه بهش توجه نکردم. من در مورد خودم حرف میزدم. شاید منم زنت باشم. بچه داشتن بزرگترین آرزومه. پس دیگه نباید منتظر بمونی. یعنی چی؟ یعنی که من بار دارم. تو بار داری؟ آره. دستتون درد نکنه، غذا خیلی خوشمزه بود. خواهش میکنم. میخواستیم بیشتر از اینا ازتون پذیرایی کنیم. اما حتما ممنون دخترم. اگه قسمت بود انشالله خیلی کارا میکنیم. بشین عزیزم. چیزی لازم ندارین؟ ممنون. حنا دخترم همه غذاها رو با دستای خودش پخته. من بهش گفتم دخترم داره واسط خواستگار میاد. میخوان تو رو بپسندن. واسه همین غذاها رو هم باید خودت بپسی. حالا دفعه بعد که اومدین من براتون غذا میپزم. چرا که نه؟ منم هنر خودم رو بهتون نشون میدم و طرز فکرتون در مورد دختراتون چقدر خوبه. قطعا خیلی خوبم تربیتشون کردین. خدا رو شکر، خدا رو شکر. کاملا درسته. تربیت و رفتار حنای ما با بقیه خیلی فرق میکنه و اصیله. اون بی‌نظیره. ببین زنداداشش هم تعریف میکنه. پس دخترتون قطعا خاصه. راستی عروس بزرگتون کجاست؟ خواهر جون نیازی نیست که ازتون چیزی رو پنهون کنم. روک بگم اون یه جور دیگه است. اگه دلش میخواست الان اینجا بود. دلش نخواسته که ازمون دوری میکنه. حالا رفتار امروزش رو ببینید. شاید تو راه هم همدیگر رو دیدیم. من بهش گفتم دخترم بذار شاهنواز بیاد بعد برو. آخه اگه خواستگارای حنا بیان چی میگن؟ اما گفت نه، حال مامانم خوب نیست، باید برم. خودم تنها میرم. منم دیگه اصرار نکردم. گفتم الان میگه واسه خاطر خواستگارای دخترش منو به زور میخواد نگه داره. به دختر مردم که نمیشه زور گفت، مگه نه؟ آها، اونی که از خونه رفت بیرون عروستون بود؟ آره خواهر. راستش نمیتونم بگم که چقدر پیشتون شرمنده. من دوست داشتم بیاد اینجا کنارتون بشینه، باهاتون حرف بزنه، خوش آمد بگه. اما چه کنم؟ اما پسر دومتونم نمیبینم. میخواستم با پسرم خالد آشنا بشه. من که بهتون گفتم رفته لاهور. نه من منظورم اون پسر دیگه‌تون بود. گفتین که ایشونم فردا خونه است. آها، شما شاهنوازو میگین. بابای دوستش سکته قلبی کرده بود. بهش گفتم پسرم برو کنارش باش، شاید نیاز داشته باشه. خدمت به خلقم وظیفه است. فعلا که بهت نیاز نداریم. اگه تا الان نیومده خونه حتما حال بابای دوستش خوب نشده.
خانومشم واسه همین فکر کرد تنهایی بره بهتره. باشه، پس از طرف ما قبوله. از دخترتون خیلی خوشمون اومده. اگه پسر بزرگتونم با پسرم آشنا میشد تصمیمشو اعلام میکرد. عزیزم شیرینیو بیار. تا چند لحظه پیش که بزرگترین آرزو داشتن بچه بود. اینجور یهویی نمیدونم. من خسته شدم شاهمیر. من دیگه از این رابطه من و تو آزرا خسته شدم. من فقط رابطه تو، خودم و بچم رو میخوام. تنهایی منو عذاب میده. دیگه نمیتونم اینطور زندگی رو تحمل کنم. من نمیخوام بقیه عمرم رو باهات پنهانی بگذرونم. من زندگیمو میخوام نفس راحت بکشم. تو که گفتی تا وقتی من بخوام میتونیم ازدواجمون رو پنهان کنیم. جلوی تقدیر رو کسی نمیتونه بگیره. دیگه باید آشکار بشه. شاید خدا دلش واسم سوخته به خاطر تنهایی و واقعیت عشقم. کاش واسه منم باشه. تو با شنیدن خبر بچه خوشحال نشدی؟ چرا؟ خوشحال شدم دیگه، خیلی زیاد. اما دارم به این فکر میکنم که خوشحالیم قوی تره یا نگرانیم. مونا، اگه ازدواج رو میشه پنهون کرد، پس بچه رو هم میشه یه جوری پنهان کرد. پنهان نکن. خانوما تو اینجور مواقع فقط شرمنده میکنن، تنبیه نمیکنن. آها، پس تو فکر میکنی این شرمندگی کمتر از تنبیه؟ شاهمیر، خونمون داره آباد میشه. با خوشحالی بچه مشغول میشیم. تو یه بار حس بابا شدن رو تجربه کنه و ببین. تو دنبال فرصت بودی که این راز رو افشا کنی. فرصت بهتر از این دیگه گیرت نمیاد. آزرا 6-7 ساله که بچه دار نمیشه. همینو بشنوه ساکت میشه. تو بهش بگو که به خاطر بچه با هم ازدواج کردی. تو خیلی خوب میدونی که این بزرگترین نقطه ضعف آزراست و تو میخوای من اون آدمی باشم که از نقطه ضعفش سوء استفاده میکنه. و من میدونم اون نمیتونه تحمل کنه. حتما میمیره. اگه میتونست بچه دار بشه من تحمل میکردم. منم تو رو از همون روزی که اون میخواسته خواستم. تو با اون خوشحال زندگی میکردی و من تماشا میکردم. با کسی ازدواج نکردم. فقط خوشحالی شما رو میدیدم و غممو پنهان کردم. اگه اون یه خورده هم از این حرف ناراحت بشه، با این فکر خودتو آروم کن که منم ناراحت بودم. این پسره که خواستگاره از حنا بزرگتر دیده میشه. کم 10 سال بزرگتره. خب چه فرقی میکنه؟ ریخت و قیافه‌ای هم که نداشت. ای بابا، چیه مگه؟ تیپ و قیافه پسر زیاد مهم نیست. مهم پولشه. این پسره هم خونه داره، هم ماشین داره.
البته اینم بدون که مادر پسر اونقدر که نشون میداد ساده به نظر نمی رسید. زن زرنگیه. چتون شده؟ من خودم مراقبم، واسم فرقی نداره. تازه الان دیگه کی ساده است؟ فقط خدا کنه زنده داشته مانع این ازدواج نشن. پسراتم که زن ذلیلن. اسم زنده داشتو نمیخوام بشنوم. من نگران پسرم شاهنوازم. خدا میدونه کدوم گوشه نشسته. یه زنگ بهش بزن. مامان چند بار زنگ زدم، گفت منو راحت بذارین، نمیدونم کجا ول میگرده. راستی مامان، اگه این ازدواج سر بگیره باید زنده داشت مسکانو بیاریم، نه؟ بذار همونجا بمونه. بذار بفهمه از خونه قهر کردن چیه. وقتی تو سرش خورد خودش میفهمه. اما به اونا چی بگیم؟ میدونستم این خودسری تو خونه خرابت میکنه. خودسری؟ چه خودسری مامان؟ تو که از تغییر شدنم خبر داری. کدوم زنه که واسه خاطر زندگیش تحقیر نمیشه؟ حتی زهرم باید بخوره. چند بار بهت گفتم سر به سرشون نذار، دهن به دهنشون نشو. تو که به حرف من گوش نمی‌کنی. انگار پا رو گلوم گذاشته بودم. دیگه نمیتونستم نفس بکشم. حالا هرچی. مگه بقیه زنها چی کار میکنن؟ تو تحمل دوتا حرفو نداری. من لجبازی تو دیدم. چرا رو پسر خواهر شوهرت دست بلند کردی؟ حالا که زدی حداقل به خاطر عشق به شوهرت سرخم کن. عذرخواهی میکردی، شوهرت مدیونت میشد، بعد میومد منتت هم میکشید میبرده. منت همو میکشید؟ لعنت به اون شوهری که تو اتاق خواب به پات میفته ولی بیرون زیر پاش لهت میکنه. پس چی کار کنه؟ بره یقه اونا رو بگیره؟ دیگه باید چی کار کنه برا؟ خوب میخوری، خوب میپوشی، جای خوب میگیری میخوابی، دیگه چی کار کنه برات؟ میمونه حرفای فامیل شوهر. تو نمیتونی به خاطر شوهرت تحمل کنی؟ ببین مسکا، حرف منو گوش کن. تو 1-2 روز صبر کن، بعد زنگ بزن بگو بچه‌ها دلشون تنگ شده. من هیچ وقت این کارو نمی کنم مامان. من ولش کردم. با مامانا خواهراش باشه، بهشون سواری بده، از بچه‌هاش مراقبت کن، لباساشو اتو بزن. من خودم از بچه‌ها مراقبت میکنم. قوطی شیر شده 1000 روپیه. پوشکم که گرونه. با پس انداز من فقط 10 روز میتونی بگذرونی. اینقدر با لجبازیت بچه‌هاتو در به در نکن. ببین مامان، اگه یک کلمه دیگه حرف بزنی خودمو میکشم. چه جور مادری هستی؟ اصلا به فکرم نیستی. حالا بذارین 10 روز بگذره بعد سرزنشم کن. تا اون موقع یه کاریش میکنم. دوباره کی میای؟ حالا تو دعا کن این مرحله به خوبی بگذره، مشکلی پیش نیاد. اولش مشکل هست ولی بعداً آسون میشه.
تو فقط اینو بهش بفهمون که بچه من بچه اونم میشه. تو فکر میکنی با این حرفا میتونیم توجیهش کنیم؟ نه، اول باید توجیهش کنیم، بعد یه کاریش میکنیم. اگه اون میتونه عاشق کسی بشه پس قبول میکنه که بقیه میتونن عاشق شن. درماندگی تو عشق نباید براش جدید باشه.